یکشنبه 17 صفر، نیویورک. امروز باران می آمد. پیاده نمی شد حرکت نمود. لحاظا رفتم به تماشای پل بروکلی که میگویند بزرگترین پل دنیاست که ساخته شده است. این پل از رویش قطار آهن میگذرد. تقریباً 2 میل مسافت این پل است و میگویند 15 میلیون تومان مخارجش شده است. همه روزه 160,000 نفر از این پل با قطار آهن عبور می نمایند و هر یک باید مطابق 300 دینار پول ایران بدهند. این پل روی 4 پایه است که 2 پایه وسط آب و 2 پایه طرفین است. بعد از تماشای این پل عظیم رفتم موزه. از تمام دنیا همه نوع بود، حتی چراغ‌پوشی ایران، تار و کمانچه، زره و کلاهخود مال ایران دیده شد. من جمله پرده نقاشی بود که شکل چند رأس اسب بود. می گفتند کار یکی از زنهای پاریس است و مبلغ 60,000 لیره انگلیس خریدند. تماشای آمریک بیش از لندن است. متمولترند و هم آزادتر. سه‌شنبه 19 صفر، نیویورک. امروز وقت غروب با راهن کانادیا از راه نیاکارا که آبشار آمریک است که آنجا را دیده تا لب دریای پاسیفیک، قیمت بلیت درجه دوم از نیویورک الی یوکوهاما 180 تومان است. قطار آهن آمریکا اکثر آنها ساعتی 60 میل حرکت می کند و اغلب خط آهن 2 تاست که یکی می رود و یکی می آید. تمام اتاقها شبیه یکدیگر است. درجه اول کمی با دیگران تفاوت دارد. همه اتاقها به یکدیگر راه دارد و هر اتاقی 40 نیمکت دارد. خیلی بزرگ است و هر اتاقی 8 چرخ در زیر دارد. درجه دوم که من نشستم نیمکتها مخمل و درجه سوم تیماج است. همه جا هم شراب و گیلاس آبخوری موجود است. تمام چراغ‌ها برقی است. هیچ جای دنیا قطار آهن به این عظمت و شکوه ندیده بودم. چهارشنبه 20 صفر، نیاگارا. امروز صبح رسیدیم به استاسیون نیاگارا. کالاسکه‌های مخصوص است که باید 6 تومان داد و سوار کالسکه شد. 14 میل مسافت است که شخص می رود و تمام جاها را تماشا می کند و خود کالسکه‌چی هم معرفی می کند. نیکم باید که بیش از 4 ساعت طول نکشد و الا ساعتی 1 تومان علاوه می گیرند. چنانچه من نمیدانستم همه جا زیاد تماشا می کردم. لحاظا 2 تومان علاوه دادم. تمام راه خیابان است. همه جا همه چیز را نوشتند. اقسام جاها برای تماشاست که باید پول داد و بلیت گرفت و داخل شد و به هر کجا که داخل شدم راه خارج شدن از دکانی بود که دخترها با اصرار چیزی می فروختند ولو یک عکس باشد. من جمله جایی است که 5,000 قیمت بلیت است و 5-6 قران هم باید انعام داد. لباس مشمعی می پوشانند، با چرخ آدمی را می برند قعر رودخانه. زیر آبشارها خیلی جای مهیب است، لکن خیلی محکم ساختند که زنها و دخترها و بچه ها لباس پوشیده داخل می شوند. با اصرار عکس آدم را می اندازند و قیمت گزاف می گیرند. و همچنین جاها هست که شخص را می برند به قعر زمین و می برند به آسمان برای تماشا. در حقیقت یک دریایی از 70 ضلعی می ریزد. مثل دود آبها را غبار می نماید. قریب 1 میل ترشح آب و غبارش می زند. در چند نقطه عکس انداختم که بعداً بفرستند تهران. بسیار جایی است با صفای و لایق دیدن. با کمال صرفه‌جویی و هیچ نخریدن 30-40 تومان ایران اینجا مخارج شد. نوشته بودند همه ساله 15,000 نفر از اطراف دنیا به اینجا می آیند و هر کس اسمش را باید بنویسد. جمعه 21 صفر، قطار آهن آمریکا.
مسافرت در راه آهن آمریکا فرق کلی دارد با مسافرت راه آهن جاهای دیگر. اینها تماما جغرافیادان هستند. احدی نمیپرسد که کجا میرود یا نشان بدهد. هر یک کیف نیم من وزن به دستش با یک نقشه میداند کجا عوض باید نمود و کجا چند دقیقه می ایستد. کجا غذا میخورد و کجا باید پیاده شد. همین نقشه را هم به من دادند زمانی که بلیط راه آهن گرفتم، لکن کو سواد که بفهمد. اگرچه 4 کلمه انگلیسی هم نمیدانستم خیلی سخت بود. در استاسیون ها به فاصله 1 دقیقه جماعتی خارج و داخل می شود. احدی نه تعارف می کند که جناب عالی اول بفرمایید و نه عقب کفش می گردند. فقط یک قدم بر می دارند. اینقدر خط راه آهن در آمریکا هست مثل تار عنکبوت، تمام منظم و همه در کتابچه ها نوشته شده است. فی‌الجمله سوادکی لازم است. جمعه 22 صفر قطار آهن آمریکا. دیشب قطار آهن عوض شد، یعنی با قطار دیگر رفتیم. ورود به قطار آهن چتر مرا در نقطه‌ای گذارده برای تعیین محل خواب به اتاق دیگر رفتم و خوابیدم. صبح به خاطرم آمد که دیشب چترم را در یکی از اتاقها جا گذاشتم. برای تفحص به اتاقها گردش می کردم. چتر را در همان نقطه که گذارده بودم یافتم. با وجودی که دیشب تا الی صبح اقلاً 500 نفر به این قطار آهن در استیشن ها خارج و داخل شدند. چون این چتر را مال خودشان نمیدانستند لحاظا نبرده بودند. خاطرم آمد یکی از آقایان محترم که به مسافرت فرنگستان رفته بود تعریف می‌کرد که در فرنگ چتری در قطار آهن پیدا کردم و برداشتم. هنوز دارم. این را جزو مداخل می‌دانست و این مردم این نوع چیزها را جزو دزدی می‌دانند. به مال غیر دست دراز کردن به هر اسم و هر شکلی که باشد دزدی است. ولو در معبر پیدا کنند باز مال غیر است و باید به صاحبش برسانند. باری امروز صبح اتفاق غریبی افتاد که اسباب خجلت من شد. دیشب محل خوابم در بلندی بود. چون صبح شد محل دیگری در پایین خالی دیده اسباب کشی می کردم. پیرمردی که در زیر تخت خواب واقع شده بود خرقه پوست روبایی داشت و آن را وارونه پهلویش نشانده بود. در آن ضمن که من اسباب می کشیدم شیشه ترشی از دستم افتاد روی دسته نیمکت و تمام ترشی ها افشان شد به خرقه پیرمرد و سر و رویش تمام و ریشش یک سره ملبس شد. من تون مشغول عذرخواهی و پاک کردن شدم و آن پیرمرد جهان دیده با علم و اطلاع ابداً حالتش متغیر نشد. چون میدانست که عمدن نبوده است. با کمال آهستگی میپرسید که از دستت افتاد یا خودش لغزید و ابداً حالتش متغیر نشد. اخلاق پسندیده از تجربه و علم و مشق است. وای به حالم بیچاره که هیچ کدام را ندارد. باری اشخاصی که مسافرت دور می نمایند و تمام شب را در قطار باید بخوابند، اول شب بلیط را به کلاهش نصب می کنند برای آنکه بلیط بگیر که می آید این مرد را از خواب بیدار نکند برای دیدن بلیط اصلی و راحت بخوابد با همراهان. باری صحبت و مخارج ایشان را میپرسم. معلوم شد که برای مردمان خیلی با اطلاع کمتر مخارج دارد. به این معنی که با گاری برقی عمومی که همه جا ساختند که مردمان کم پول هم از آبشار بی بهره نمانند. لیکن من نمیدانستم. شنبه 23 صفر قطار آهن آمریکا. در این 2-3 روزه وقت چای یا غذا در استیشن ها توقف داشته مردم غذا می‌خوردند. امروز در این استاسیون یک عدد اتاق سفره‌خانه خیلی ممتاز آوردند. به قطار آهن متصل کردند. همچه معلوم می شود که موقع غذا خوردن استاسیون نخواهد بود. قیمت هر خوراک 1 تومان است و من نمیدانستم. صبح رفتم داخل اتاق سفره‌خانه شده چای و 2 تخم مرغ طلبیدم. فهرست خوراک ها داد. گفتم صبح پیش از 2 تخم مرغ 1 فنجان چای زیادتر نمیتوانم بخورم. لحاظا حاضر نموده 1 تومان پول خواست.
معلوم شد چه 1 فنجان چای و چه 10 رنگ خوراک خورده شود همان 1 تومان. همه روزه جنگل کاجهای کهن است و این سامان متعلق به انگلستان است و نامش کاناداست. از کنار دریاچه سوپریور می گذریم. مرد و زن این سامان متصل یا قندرون می جوند یا علل اتصال تف می کنند. مردمان سابق آمریکا در این راه دیده شد. سرخ روی و سیاه چرده و قوی جثه هستند. هنوز به زبان قدیم خودشان تکلم می کنند. خیلی شبیه به کولی‌های ایران. یکشنبه 25 قطار آهن کانادا. امروز که یوم 5 است، قطار آهن در حرکت است. به طرف مغرب آمریکا می رویم. شب و روز در حرکت است. همه روزه جنگل و چمن دیده می شود. هنوز که ماه اسد است، زراعت این سامان سبز است. یعنی تازه خوشه بسته است. هوا کم کم سرد می شود. می گویند اثر کوه‌هایی است که در جلو داریم. در یک از شهرهای کانادا که نامش تورنتو است و شهر عظیمی است، شکل 2 بچه را دیدم که از شکم به یکدیگر وصل بودند. 2 پا از یک طرف پهلوی و 2 پا از پهلوی دیگر بیرون آمده که به دیوارها برای دیدن مردم نصب کرده بودند. دوشنبه 25 قطار آهن در کوه. امروز که از خواب برخاستم به نوعی سرد بود که در تمام اتاقها بخار جاری کرده بودند که مردم گرم باشند. معلوم شد دیشب داخل کوه ها شدیم. 2 طرف کوه پر برف است و میانش دره و رودخانه است. قطار آهن از دامنه کوه حرکت می کند. به جز جنگل و کوههای عظیم و آبشار و پلهای عظیم متعدد چیز دیگر نیست. قریب 200 فرسخ به خط مستقیم در کوهها خط آهن است الی وانکوور. معین است که به چه اندازه ها در این مسافت پلها ساختند که قطار عبور نماید. قریب 600 پل است. گاری از دامنه کوهها عبور می نماید. اغلب جاها که سربالاست 2 آتشخانه می بندند. در این جنگل و کوهها اغلب کارخانه چوب بری است. به حدی تخته بریدند و بر روی دیگر چیدند که اگر بخواهند شهری بنا نمایند این تخته ها کفایت می کند. یکی از این کارخانه ها آب را که به قدر رودخانه بود از کله کوه به توسط نهر چوبی مسقف که بر روی پایه ها ساختند و داخل کارخانه نموده بودند برای گرداندن چرخ اره‌کشی. اگرچه این کوه ها خیلی سبز و باصفاست، آبشارهای و درختها به آسمان است، لیکن لطافت کوه های شمیران تهران را ندارد. اگر 1001 مخارج این جاها را در آن کوه ها نمایند به مراتب باصفاتر می شود. خط آهن متصل از دامنه کوه می پیچد و از پلهای متعدد که روی رودهاست عبور می نماید. قریب 20 میل نقاط مختلف واقع شده است. ما بین 2 کوه و قطار آهن باید از وسط 2 کوه بگذرد. سقف‌های معلولی زدند از الوارها و تخته‌ها که قطار آهن از زیر سقف‌ها می‌گذرد. می‌گویند در زمستان این تنگه‌ها پر از برف می‌شود. همه جا لوله‌های کار گذاشتند برای آب نمودن برف‌ها. مغازه‌ها میگویند گاه شده است 1 هفته قطار لنگ شده است. با وجود این اشکالات نوعی اسباب راحتی مسافر را فراهم آوردند که حد ندارد. حتی جاهایی در این گاری‌ها ساختند برای زن و شوهر که با یکدیگر بخوابند. در خاک روسیه اتاق بود برای زن و شوهر که آن اتاق درب داشت و وقتی که داخل می‌شدند درب را می‌بستند. لیکن این مردم به حدی تربیت شدند که حجاب زن و شوهر فقط یک پرده است. وقتی که پرده کشیده شد احدی صورتش را به طرف پرده نمی کند. در هر کجا نوشتند استعمال دود موقوف احدی مرتکب نمی شود. گمانم این است اگر کسی بخواهد بهشت را ببیند پول فرنگ و آلات ادوات و مردمانش را در ایران به خرج بیاورد خواهد دید. به نوع این جمعیت بی صدا هستند که به عقل نمی گنجد. متصل یا مطالعه می کنند یا اگر هم صحبت نمایند با کمال آهستگی که فقط طرف مقابل بشنود. افسوس که ما بیچارها از تمام این صفات بی بهره ایم که آن هم از عدم احتیاج است. در صورتی که اتاق خنک مهیاست چه لازم است باد بزنی بسازیم که به قوه الکتریک اتاق را خنک نماید.
یا آنکه به لقمه نانی شکم مأمور شود، چه حاجت است دنبال تحصیل رفته تمیز نیک و بد را بتوانیم داد؟ هنوز تمیز قباحت و شرافت در بین ما اکثر مردم بلکه عموم خودمانی نیست، چنانچه اغلب به وظیفه و تکدی و وصول نزولات امورشان به خوبی می‌گذرد. هر کس مثل من بنده احمق نیست که از مشرق به مغرب و از مغرب به مشرق برود برای تحصیلی که فقط امورش در سال بگذرد. اگرچه بعضی ها میگویند خوش به حالت که سیاحت دنیا میکنی و همه چیز میبینی، و حالان که خوشا به حال هیچ ندان و هیچ ندیده، زیرا که راحت میخوابد و غبطه ندارد. باری قریب 200 فرسخ راهن است در کوه. سه‌شنبه 26 صفر قطار آهن در کوههای آمریکا. امروز هم از کوهها عبور میکنیم. از اول کوهها الی وانکوور که خط آهن کشیدند معادل 560 میل انگلیس است که تماما کوه مسلسل است. اینجا تماما متعلق به انگلستان است. مملکت بسیار وسیعی است. ممکن نشد از ایالتی بگذرم و دست تصرف انگلیسی ها در آنجا نباشد. باری بعد از ظهر وارد شهر وانکوور شدم. اگرچه این شهر 10 سال است آباد شده، مغازه دارای همه چیز هست، از قبیل خانه‌های عالی و عمارات و چراغ‌های و گاری الکتریک و مهمانخانه‌های و غیره. لیکن هنوز خانه‌های عمارات وصل به دیگر نشده است. اکثر زمین بایر در وسطشان است که متدرجاً مردم خریده می‌سازند. باغ عمومی اینجا هنوز تمام نشده است. جنگل طبیعی است که اکثر درخت‌ها را انداختند. درخت‌های بسیار بزرگ دارد که برابری می‌کند با چنار امامزاده صالح تجریش تهران و به مراتب بلندتر. تمام دخترهای و بچه‌های و مردمان این سامان سوار کالسکه دوچرخه می‌شوند و حرکت می‌کردند. می‌گویند 10 سال قبل تمام این شهر حالت جنگل را داشته است. با این قلیل مدت مثل شهرهای 100 ساله ساختند. خوشا به حالشان.